بچه رو برای خدا تعریف کن، برای رب تعریف کن چی میخوای. بعضی مادرها میدونی چی تعریف میکنن؟ بچه‌ای میخوام که خوشگلتر از همه باشه تو منطقه، چشمش اینطوری باشه، گردنش غزالی باشه، چشمش گاوی باشه، ساق پاش اینطوری باشه، رنگ موش اینطوری باشه. همه چی گفتی، چی کم میاد؟ رو خدایا فرزندی به من بده، حتما پسر باشه، حتما پسر باشه. رو خدایا فرزندی به من بده، فرزندی، نگو دختر پسر، فرزندی به من بده که سالم در جسمش باشه. حتما مسائل ژنتیکی رو برید، حتما آزمایش رو برید انجام بدید. استان هرمزگان یکی از استانهایی است که واقعا وقتی انسان میره مرکز تالاسمی، واقعا این دل تو سینه‌ت طاقت نمی‌کنه. یه بار برو مرکز تالاسمی تو بندر عباس، 500-600 تا تالاسمی تو استان خودمون داریم که معذرت میخوام سر بچه‌ها به این بزرگی است، اندامشون به این کوچکی، پوست خالی، اکثرا هم فقیرن که این آزمایشگاه نمیرن و خیلی هاشون هم ازدواج فامیلی. خدایا فرزند سالم، راهش اینه که برید آزمایش بدید مسائل ژنتیکی رو، خیلی کمک میکنه. فردا این بچه معلول رو دست میمونه، شرمنده خدا و این بچه میشه، ولی جنایتکار خودت بودی. قبل از اینکه دل ببندید اول با فکره، قبل از اینکه با چشمت و دلت عاشق بشید اول با فکرت. هیچ مشکلی نیست تا ازدواج نشده از هم جدا بشید، خدا روزی تو رو جای دیگه رسونده، ولی این همه محبت ها میریزه، شهوت ها تمام میشه، خودت میمونی با بچه معلول. خدای فرزندی به من بده که سالم در جسمش باشه، صالح در اخلاقش باشه، مصلح و مفید برای جامعهش باشه. اشکال نداره خوشگلم باشه، چه اشکالی داره؟ ولی اگه خوشگل باشه صالح نباشه چی میشه؟ خوشگل باشه سالم نباشه چی میشه؟ خوشگل باشه جذاب باشه منحرف بشه چی میشه؟ خیلی از اونهایی که زیبان فریبشون میدن، تو برای هنرپیشگی خوبی، تو برای خوانندگی خوبی، تو برای تبلیغات نمیدونم روی شامپو و صابون لوکس خوبی، تو برای فلان خوبی، تو برای مد لباس خوبی.